من میرم سرویس به کیف من چشم و گوش هستی؟ یعنی چی؟ ما تو فارسی بهش میگیم من میرم سرویس حواست به کیف من هست. ترکا میگن به چیزی چشم و گوش شدن، به چیزی چشم و گوش بودن. اینو میخوایم به ترکی بگیم. لابابو میشه سرویس، دستشویی. لابابویا به سرویس. giderken یعنی وقتی که میرم. حالا چانتا میشه کیف، چانتام میشه کیف من، چانتاما به کیف من. göz چشم، kulak گوش. olur musun آیا هستی؟ من میرم دستشویی به کیف من چشم و گوش هستی؟ حالا با من تکرار کن. lavaboya giderken çantama göz kulak olur musun؟ lavaboya giderken çantama göz kulak olur musun؟ حالا جمله رو تغییرش بدیم. من میرم سرویس حواست به تلفن من هست. تلفن میشه تلفن، تلفنم میشه تلفن من. این کلمه رو بذار داخل جمله، توی کامنت بنویسین، چک میکنم. اگه میخواید مکالمه آسون و جمله سازی یاد بگیرید بدون گرامر، فقط کلمه مکالمه رو دایرکت کنید.